من منکر تجربه نمیشم. من تجربه را قبول دارم. تجربه زمانی با ارزش است که به صورت علم درآید. اگر تجربه علمی شد به درد میخوره، وگرنه نه، من یه تجربه شخصی دارم و خودم هم عمل میکنم، به درد هیچ کیم نمیخوره. من منکر این نمیشم، من منکر تجربه نیستم، ولی تجربه ای را قبول دارم و براش ارزش قائلم که تبدیل به علم بشود. شما اومدید یک برنامه دیجیتالی مجازی درست کردید، بعد این اسمش گوشتید علم. این روش شما، این کار مجازی شما شاتلش میترکد، چندین نفرش میمیرند و در آتش میسوزند. این روش شما سفر به ماه شما را انیمیشنی میکند. قول به شما میدم سفر به مریختون هم فردا فاش میشود که در فلان بیابان کشورتون فیلم برداری شد و به عنوان سفر به مریخ به مردم جا زده شد. چون زیر دریاییتون به هم میخورد، زیر دریایی فلان کشوری به گل می نشیند و 130-140 نفر توش میمیرند. نفتکش فلان کشوری به گل می نشیند، نفتکش تبدیل به نشکش میشود. چرا؟ برای اینکه علم ندارید، برای اینکه عالم نیستید، برای اینکه تمام روش هاتون غلط است، برای اینکه عدد پیتون غلط است. شما بپذیرید نپذیرید، عدد پی عین خون که در رگ و پی همه انسان ها میدود، اون عدد در تمام علوم جریان دارد. همه علوم متأثر از عدد پی است. اون عدد پی 3.14 شما هویت ندارد، اصالت ندارد، اون خلق و ساعه است. هیچ کسی نمیداند دین از کجا آمده است. شما نمیتوانید یک دایره ای را بسازید، دورش رو اندازه بگیرید، با قطعش بسنجید، 3.14 را به من نشان بدهید. ولی من هر دایره ای را که شما بخواهید بسازید به من بدهید، من با اندازه گیری اون 3.15 را به شما نشون میدم و از همه بالاتر براش منطق دارم، استدلال دارم، برای اینکه روش فکر کردم، برای اینکه اندیشه نو داشتم، برای اینکه خلاقیت استثنایی داشتم. مرا میتوانید باور نکنید، امروز باور نکنید، ولی فردا مجبورید باور کنید، اجبار دارید باور کنید. اینقدر باید خسارت بپردازید، سرتان به سنگ بخورد، وقتی برگشتید وقت متوجه میشوید که من چه گفتم و چه کردم. من بنیانگذار هندسه مدرن در جهانم. من هندسه را دگرگون کرده ام. من جبر شما را و نقاط ضعفش را به رختان کشیده ام. من حد و انتگرال شما را باطل اعلام میکنم. من دیفرانسیل شما را بی مصرف اعلام میکنم. اگر راست میگویید، اگر واقعا فهم دارید، دانش دارید، انسانید، با من مناظره کنید. چرا از مناظره فرار میکنید؟ چرا میترسید؟ چرا در علم رو بسته اید؟ چرا شمایی که فکر میکنید من احمقم، من نمیفهمم، مرا به جهان به عنوان یک احمق و نفهم چرا معرفی نمیکنید؟ چرا سکوت کردید؟ این سکوت شما دلیلش فقط نقاط ضعف شماست.